بخند. نگذار بفهمد که نبودنش در زندگیت چقدر درد است. این که نیستی دیگر برایم مهم نیست. میدانی مغول‌ها یک قرن به همه مملکت‌ها حمله کردند. مگر نگذشت نبودن تو هم میگذرد. با هر که مهربان شدم فکر کرد محتاجش هستم. زیاد که خوب باشه به تو شک میکنند، یا به عقلت یا به نیتت. داستانهای عشق دویما نامکملند. با مبارزه و محبت آغاز می شوند، اما با خیانت انتها می یابند. عشق احترام است، نه اعتقاد. همون زمانی که احترام از میان رفت، عشق به اثر خواهد شد. قسم خوردم که بعد از رفتنت به هیچ کس عشق ورزی نمی کنم، اما این عشق تو مرا با غم عاشق کرد. من دیگر هیچ خیانتی نسبت به تو ندارم. تنها می نویسم مرد آن کسی که تو را دوست می داشت. عجیب است این که قلب اندازش یک کف است، ولی یک جهان را در خود جا می دهد. کسی که راه جدایی را پیش می گیرد، به بعد گفتنش عجله نکنید. شاید تا این قرار آمدن صدها مراتب افتیده است. هیچ کس نمی خواهد تنها بماند، اما بعضی ها از صبر کردن خسته می شوند. با غصه های تو چه شبها را روز کردم، اما تاریکی دیدنت روز نشد. برای کسی که رفت زانو نزن، چون نماز جنازه سجده ندارد. یگانه مکانی که تو را انتظارند باور می کنند و دوست می دارند این خانه است که پدر و مادر تو زندگی می کنند. محبت از احترام بالا است، زیرا همه را می توان احترام کرد، اما محبت تنها به نفری بخشیده می شود که لایقش است. فراموش کردن هنر می خواهد و من بی‌هنرترین انسان در روی عالمم. هیچ کس جای تو را در خاطرم پر نکرد. بردی از یادم، ولی یادت فراموش نکرد. گفتمش چی تو را خوشبخت می کند؟ گفت نبودنی تو. گفتن کلمه عشق 3 ثانیه طول می کشد، ولی اثباتش 1 عمر.